ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که رستم دستان به نزد ایرانیان آمد. گودرز کشواد او را گرم استقبال کرد. آنها یکدیگر را کنار گرفتند. گودرز رستم را ستایش کرد و گفت که او برای ایرانیان والاتر از پدر است. دیگر سپاه و سپهبدان ایران نیز فهمیدند که رستم به کوه هماوران رسید. از اسبها پیاده شدند و میان بسته و دلگشاده به پیشوازش رفتند. رستم سراپرده زد و لشکر نیمروز همراهش بود. لشکر در کوه خیمه ها ساخت و درفش سپهبد را برافراخت. رستم از بر تخت نشست و به یک دستش گودرز گیو، به دست دیگرش طوس و گردان دیگر نشستند. سخن از کاموس و شنگول، از گردان توران زمین، از لشکر فراوان آنان رفت. همچنین از کشتگان ایرانیان سخن رفت. رستم یک زمان از مرگ ایشان غمگین و گریان گشت و این سخنها را به زبان آورد. اگر کشته گر مرده هم بگذریم، سزد گر بچون و چرا ننگریم. چنان رفت باید که آید زمان، مشو تیز با گردش آسمان. جهاندار پیروزگر یار باد، سری بخت دشمن نگونسار. بزرگان بر رستم آفرین خواندند. روز دیگر چون هومان دید که از ایران سپاه فراوان آمده است، به پیران خبر داد که گمان دارد رستم به امداد ایرانیان آمده است. پیران گفت که اگر رستم به کارزار آید، روزگار بدی بر سری تورانیان خواهد آمد. نه کاموس خواهد ماند و نه خاقان چین. خبر آمدن رستم به کاموس رسید. او با باد برود گفت که اگر رستم درفش او را ببیند، دلش ماتم می‌آرد و کاموس اولا سر رستم را خواهد برید. ایرانیان و تورانیان لشکر آراستند و بر دو فرسنگ دشت صف کشیدند. از تورانیان دلیری با نام اشکبوس آمد که از ایرانیان نبرد جوید. از ایرانیان روحام به میدان درآمد. اشکبوس گرزی به ترگ روحام زد. کلاه خود او خورده خورده شد. طوس برآشفت که با اشکبوس بجنگد، اما رستم تهمتن به میدان نبرد درآمد و یک چوبه تیر خدنگ را به سینه اشکبوس زد. او در زمان جان داد. خاقان چین حیران بود که از ایران سپاه این مرد کی باشد. هومان گفت
که نام این مرد را پیدا خواهد کرد. و اینک پایان داستان کاموس را بشنوید. گویندگان: بیرنگ کوهدامنی، نظری یزدان، گلنسا زمانی و کمینه. پرسیدن پیران از آمدن رستم. بیامد پراندیشه و روی زرد، بپرسید از آن نامداران مرد، که این نامدار پیاده که بود، که از آن گونه آمد نبرد آزمود. همانا که رستم بدین رزمگاه، به یاری بیامد ز نزدیک شاه. به پیران چنین گفت هومان گرد، که دشمن ندارد خردمند خرد. کنون تا بیامد از ایران سپاه، همی برخروشند از آن رزمگاه. بزرگان ایران گشاده دلند، تو گویی که آهن همی بگسلند. بدو گفت پیران که هر چند یار، بیاید بر توس از ایران سوار. چو رستم نباشد از او باک نیست، ز رخام و گرگین دلم چاک نیست. چنان دان که جنگی جز از توس نیست، فریبرز و گرگین چو کاموس نیست. سپه را چو رزم گران است پیش، بجویند هر یک بدین نام خویش. وزان جایگه نزد کاموس تفت، به نزدیک منشور و فرتوس رفت. چنین گفت که امروز رزم بزرگ، برفت و پدید آمد از میش گرگ. ببینید تا چاره کار چیست، بر این خستگی ها پرآزار کیست. چنین گفت کاموس که امروز جنگ، چنان بود که نام اندر آمد به ننگ. بر از مندرون کشته شد اشک بوس، و آن شادمان شد دل گیو و توس. دلم زین پیاده بدو نیم شد، کز او لشکر ما پر از بیم شد. به بالای او بر زمین مرد نیست، در این لشکر او را هم آورد نیست. کمانش تو دیدی و تیری در است، به نیرو ز شیر ژیان برتر است. همانا که آن سگزی جنگجوی، که چندان همی برشمردی تو زوی. پیاده بدین رزمگاه آمده است، به یاری ایران سپاه آمده است. بدو گفت پیران که او دیگر است، سوار سرافراز و کندآور است. بپرسید پس مرد بیدار دل، کجا بسته بود اندر آن کار دل. که برگوی با من که آن شیر مرد، چگونه خرامد به دشت نبرد. ز بالا و زورش چه داری نشان، چه گوید به آورد با سرکشان.
چگونه است مردی و دیدار اوی؟ چگونه شوم من به پیکار اوی؟ گریدون که اوی است کامد ز راه، مرا رفت باید به آوردگاه. بدو گفت پیران که این خود مباد، که او ایدر آید کند رزم یاد. یکی مرد بینی چو سرو سهی، به دیدار با زیب و با فرهی. بسا رزمگاهان که افراسیاب، از او گشت پیچان و دیده پرآب. یکی رزم سازیست خسرو پرست، نخست او برد سوی شمشیر دست. به کین سیاوش کند کارزار، کجا او بپروردش اندر کنار. سلیح ورا بر نتابد کسی، کند آزمایش ز گردان بسی. بر از من درون چون ببندد میان، تنش زور دارد چو شیر ژیان. نه برگیرد از جای گرزش نهنگ، اگر بفگند بر زمین روز جنگ. زهی بر کمانش بر از چرم شیر، یکی تیر و پیکان او دست تیر. اگر سنگ خارا به چنگ آیدش، شود موم و از موم ننگ آیدش. بر از من در آید بپوشد زره، یکی جوشن از بر ببندد گره. یکی جامه دارد ز چرم پلنگ، بپوشد به بر اندر آید به جنگ. همی نام ببر بیان خواندش، ز خفتان جوشن فزون داندش. نسوزد بر آتش نه بر آب تر، شود چون بپوشد بر آیدش پر. یکی رخش دارد به زیر اندرون، که گویی روان شد که بیستون. نیارامد از بانگ هنگام جنگ، همی آتش افروزد از خاک و سنگ. ابا این شگفتی به روز نبرد، سزد گر نداری تو او را به مرد. بدین شاخ و این یال و بازو و کفت، هنرمند باشی نباشد شگفت. چو بشنید کاموس بسیار هوش، به پیران سپرد آن زمان چشم و گوش. همانا خوش آمدش گفتار اوی، برافروخت زین کار بازار اوی. و پیران چنین گفت کای پهلوان، تو بیدار دل باش و روشن روان. ببین تا چه خواهی ز سوگند سخت، که خوردند شاهان بیدار بخت. خورم من کنون زان فزون پیش تو، که روشن شود زان دل ریش تو. که زین بر ندارم من از پشت بور، به نیرو و زور خداوند هور. مگر جان تو شاد و روشن کنم، بر ایشان جهان چشم سوزن کنم. بسی آفرین خواند پیران بروی، که ای شاه بینادل راست گوی. به کام تو گردد همه کار ما، نمانده است بسیار پیکار ما. و زان جایگه گرد لشکر بگشت، به هر پرده و خیمه برگذشت. بگفت این سخن پیش خاقان چین، همی گفت با هر کسی همچنین.
لشکر آراستن تورانیان و ایرانیان. زی خورشید چون شد هوا لعل فام، شبی تیره بر چرخ بگذارد گام. دلیران لشکر شدند انجمن، که بودند دانا و شمشیرزن. به خیرگاه خاقان چین آمدند، همه دل پر از رزم و کین آمدند. چو کاموس پیلافگن شیرمرد، چو منشور جنگی سپهری نبرد. شمیران شگنی و شنگل ز هند، ز سقلاب چون کندر و شاه سند. بسی رای زد رزم را هر کسی، از ایران سخن گفت هر کس بسی. وز آن پس بر آن رایشان شد درست، که اکثر به خون دست بایست شست. برفتند یکسر به آرام خویش، به خیمه ببودند با کام خویش. چو باریک و خمیده شد پشت ماه، ز تاریک زلف شبانی سیاه. به نزدیک خورشید چون شد درست، برآمد پر از آب و رخ را بشست. سپاه دو لشکر برآمد به جوش، به چرخی بلند اندر آمد خروش. چنین گفت خاقان که امروز جنگ، نباید که باشد چو دی با درنگ. گمان برد باید که پیران نبود، که به او نشاید نبرد آزمود. همه همگنان رزم ساز آمدیم، به یاری ز راه دراز آمدیم. گر امروز چون دی درنگ آوریم، همه نام مردی به ننگ آوریم. و دیگر که فردا ز افراسیاب، سپاس اندر آریم و جوییم خواب. یکی رزم باید همه همگروه، شدن پیش لشکر به کردار که. ز 10 کشور در سرافراز هست، به خواب و به خوردن نشاید نشست. بزرگان ز هر جای برخاستند، به خاقان چین خواهش آراستند. که بر لشکر امروز فرمان تو راست، همه کشور چین و ترکان تو راست. یک امروز بنگر بر این جایگاه، که شمشیر بارد ز ابر سیاه. وز این روی رستم به ایرانیان، چنین گفت کاکنون سر آمد زمان. اگر کشته شد زین سپاه اندکی، نشد بیش و کم از 200 یکی. چنین یکسره دل مدارید تنگ، نخواهم تنی زنده به نام و ننگ. همه لشکری ترک از اشک بوس، برفتند رخساره چون آبنوس. همه یکسره دل پر از کین کنید، سواران بروها پر از چین کنید. که من رخش را بستم امروز نعل، برو کرد خواهم به خون تیغ لعل. بسازید که امروز روزی نو است، زمین سر به سر گنج کیخسرو است. میان را ببندید در کارزار، همه تاج یابید با گوشوار. ز من بدره و هدیه زابلی، بیابید و هم شاره کابلی.
بزرگان برو خواندند آفرین، که به تو مبادا کلاه و نگین. جهان پهلوانی و ما بنده ایم، ز تو ایمنیم و به تو زنده ایم. بپوشید رستم سلیح نبرد، با آوردگه رفت با دار و برد. زره زیر بود جوشن اندر میان، به بالا بپوشید ببری بیان. ز پولاد چین ترگ بر سر نهاد، همی کرد بدخواهش از مرگ یاد. به فرمود یزدان میان را ببست، نشست از بری رخش چون پیلی مست. ز بالای او آسمان خیره گشت، زمین از پی اسپ او تیره گشت. کشته شدن الوا به دست کاموس. برآمد ز هر دو سپه بوق و کوس، نماند ایچ راه فسون و فسوس. تو گفتی که دریا به موج اندر است، عقاب اجل سوی اوج اندر است. همی لرز لرزان شده دشت و کوه، زمین شد ز نعل ستوران ستوه. از آن روی کاموس بر میمنه، پس پشت او ژنده پیل و بنه. ابر میسره لشکرآرای هند، زرهدار و در چنگ رومی پرند. به قلب اندرون جای خاقان چین، شده آسمان تار و جنبان زمین. وزین رو فریبرز بر میسره، چه خورشید تابان ز برج بره. سوی میمنه پور کشواد بود، نهفته تنش زیر پولاد بود. به قلب اندرون طوس نوذر به پای، به پیش سپه کوس با کرنای. برآمد ز هر سوی لشکر خروش، همی پیل را زان بدرید گوش. همی دود آتش برآمد ز آب، نبیند چنان جنگی به خواب. نخستین که آمد میان دو صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. سپه بد سرافراز کاموس بود، که با لشکر و پیل و با کوس بود. همی برخروشید چون پیل مست، یکی گرزه گاو پیکر به دست. چو آمد به میدان زبان برگشاد، به گردان گردنکش آواز داد. که آن جنگجوی پیاده کجاست، که از نامداران همی رزم خواست. کنون گر بیاید ببیند کمان، به تیر و کمانش سرآید زمان. ورا دیده بودند گردان نیو، چو طوس سرافراز و رهام و گیو. کسی را نیامد همی رزم رای، ز گردان ایران تهی ماند جای. که با او کسی را نبد پای جنگ، سواران چو آهو و او چون پلنگ. یکی زابلی بود الوای نام،
سبک تیغ کین برکشید از نیام. کجا نیزه رستم او داشتی، پس پشت او هیچ نگذاشتی. بسی رنج برده به کار عنان، بیاموخته تیر و گرز و سنان. به رنج و به سختی جگر سوخته، ز رستم هنرها بیاموخته. شد آهنگ آورد کاموز کرد، که از وی برآرد به آورد گرد. بدو گفت رستم که هوشیار باش، به آورد این گرد بیدار باش. چه گفت آن سخنگوی دانای پیر، سخن چون از او بشنوی یاد گیر. مشو غره زآب هنرهای خویش، نگه دار بر جایگه پای خویش. چو چشمه بر ژرف دریا بری، به دیوانگی ماند این داوری. مکن تکیه بر گرز و کوپال خود، بدزد از کمند یلان یال خود. هم آورد خود همچو خود برگزین، به خیره میارای تندی برین. چو الوای آهنگ کاموز کرد، که جوید به ناورد با او نبرد. نهادند آوردگاهی بزرگ، کشانی بیامد به کردار گرگ. بزد نیزه و برگرفتش ز زین، بینداخت آسان به روی زمین. عنان را گران کرد و او را به نعل، همی کوفت تا خاک از او گشت لعل. کشته شدن کاموز به دست رستم. تهمتن ز الوا بشد دردمند، ز فتراک بگشاد پیچان کمند. چو آهنگ جنگ یلان داشتی، کمندی و گرزی گران داشتی. بیامد بغرید چون پیلی مست، کمندی به بازو و گرزی به دست. بدو گفت کاموز چندین مدم، به نیروی این رشته شست خم. چون این داد پاسخ مرو را که شیر، چون نخچیر بیند بغرد دلیر. نخستین بر این کین تو بستی کمر، وزیران بکشتی یکی نامور. همه رشته خوانید کمندی مرا، ببینی کنون تنگ بندی مرا. زمانه تو را ای کشانی براند، چو ایدر بودت خاک جای نماند. برانگیخت کاموسی جنگی سمند، هم آوردی او پیل بود با کمند. در انداخت تیغی پرنداورش، همی خواست از تن گسستن سرش. سر تیغ بر گردن رخش خورد، ببرید بر گستوانی نبرد.
نیامد تن اسب را زان گزند، گوی پیلتن حلقه کردان کمند. بینداخت و افکندش اندر میان، برانگیخت از جای پیل ژیان. بران اندر آورد و کردش دوال، عقابی شد رخش با پر و بال. سوار از دلیری بیفشرد ران، سبک شد اینان و رکیبش گران. همی خواست کان خام خم کمند، به نیروی تن بگسلاند زبند. شد از هوش کاموس و نگسست خام، گوی پیلتن رخش را کرد رام. اینان را بپیچید و او را ز زین، نگون اندر افکند و زد بر زمین. بیامد ببستش به خم کمند، بدو گفت اکنون شدی بیگزند. ز تو تنبل و جادویی دور گشت، روانت بر دیو مزدور گشت. دو دست از پسی پشت بستش چو سنگ، به خم کمند اندر افکند چنگ. پیاده بیامد به ایران سپاه، به زیر کش اندر تنی کینه خواه. به گردان چنین گفت کین رزم جوی، ز بس زور کین اندر آمد بروی. چنین است رسم سرای فریب، گهی بر فراز و گهی بر نشیب. از او شادمانی و از او مستمند، گهی بر زمین گه به ابری بلند. کنون این سرافراز مردی دلیر، که بودی همیشه هم آورد شیر. به ایران همی شد که ویران کند، برو بوم ما جای شیران کند. به زابلستان و به کابلستان، نه ایوان بود نیز و نه گلستان. نیندازد از دست کوپال را، مگر گم کند رستمی زال را. کفن شد کنون مغفر و جوشنش، ز خاک افسر و گور پیراهنش. شما را به کشتن چگونه است رای، که شد کار کاموسی جنگی ز پای. بیفکند بر خاک پیش سران، ز لشکر برفتند کنداوران. تنش را به شمشیر کردند چاک، به خون غرقه شد زیر او سنگ و خاک. چنین است رسم سپهر و زمان، گهی با غم و درد و گه شادمان. همه درد و رنج است و تیمار و غم، به مردی نباشد تو را بیش و کم. تنت زیر بار گناه اندر است، روانت به تیمار جاه اندر است. به مردی نباید شدن در گمان، که بر تو دراز است دستی زمان. همین تا توانی به نیکی گرای، ستایش کن او را که شد رهنمای. به پایان شد این رزم کاموس کرد، همی شد که جان آورد جان سپرد. کنون رزم خاقان چین آوریم، همان رسم مردی و کین آوریم.
مرد شهید جوان در غم این عاشقان چشم فلک خون فشان داغ جدایی بده آتش حسرت به جان خورشیدی تابیدی ای شهید در دل ما جاویدی ای شهید میگرید در سوگت آسمان میسوزد از داغت شمع جان چون رویت لاله از خاک تو یادارم از جان پاک تو یادارم از جان پاک تو بنگر چون شد دلها خون شد زین آتش ها از موج خون شد لاله گون دشت و صحرا زین درد و غم گرید عالم ای شهید ما از این ماتم خون میگریم ای یارم سوزم از داغ غمی داغ ظلم و ستمی خون هر جان باز میدهد آواز جان فدای وطنم خاک ایران کفنم ای دریغا لاله ما گشت گلگون خفته در خون خورشیدی تابیدی ای شهید در دل ما جاویدی ای شهید میگرید در سوگت آسمان میسوزد از داغت شمع جان شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.